تتو اینقدر قدرت داره که بتونه پرسونال برندینگ کنه برای من. دوتای کناری اصلا نمیذاری حرف بزنن. چرا؟ هر خطی برای خودش شخصیتی داره. هم امیر تتلو شما اگه نگاه کنی از رنگ‌های پاستلی استفاده کرد، ولی وقتی که شروع کرد به تتو کردن جامعه هدفش بزرگتر شد. اولین خواننده‌ای شد که با یک کنسرت تونست ارزی کشور رو بالا پایین کنه. آقا همین اولی کار من بگم که امیر تتلو چه حکمی قرار واسش صادر بشه تو دادگاه، چه اتفاقی قرار بیفته واسش و زندگی شخصی این انسان برای من اصلا مهم نیست. به عنوان یه هنرمند دوستش داریم، ولی ما میخوام یه وامی بگیریم از امیر مقصودلو و این آموزشمون رو به شما مفهومی تر بدیم. نمیپرم با حتی یه آدم ناتو، هر جا نمیدم دست احدیاتو، فردا نمیگیره هیچ کسی جاتو. سوال از اینجا به وجود میاد که آیا تتو اینقدر قدرت داره که بتونه پرسونال برندینگ کنه برای من، یا میتونه شخصیت پردازی و کاراکتر پردازی کنه؟ بله، تتو به شدت قدرتمنده. رفقا میترسن بگن که رفیق منن، حق دارن بایدم منو ببینن جیغ بزنن، سگ هار دیوونه منم. شما اصلا قاضی یه دادگاه باشین، بریم سمت همین دادگاهی که گفتم، قاضی یه دادگاه باشین. این عکسی که الان دارین نگاه میکنین ببینید، نفر اول، نفر دوم و نفر سوم، کدوم یکی ریاکشنتون یه ذره شلتر میشه که اوکی بخوای حرفشو بشنوی؟ و اگه نگاه کنید دوتای کناری اصلا نمیذاری حرف بزنن. چرا؟ چون از شیپ ها و رنگ های درستی استفاده نشده. تو این کلیپ میخوام در مورد این چیزا بیشتر صحبت کنیم. تتو خیلی کاراکتر میسازه، خیلی کاراکتر میده، ولی به شرطی که از شیپ های مناسبش استفاده کنیم. شیپ ها یعنی چی؟ همونجور که میدونین هر خطی برای خودش شخصیتی داره. خطایی که میان اشکالی مثل مثلث، مربع، مستطیل رو میسازن، زاویه های تیز رو میسازن. اینا کاراکترهای تیز و برنده‌ای دارن، قوی دارن، قدرتمنده. و رنگ ها هم همینطور. شما رنگ های گرم و سرد اگه بتونید درست ازش استفاده کنید، مثل باز هم امیر تتلو شما اگه نگاه کنید از رنگ های پاستلی استفاده کرده که خیلی طیف هارمونی داره. در عین کنتراست داشتنش کنار هم دیگه یه هارمونی داره، یه پارچه مخملی روی رنگ افتاده. این باعث میشه که میمیک صورت بیننده اینجوری بشه. شما پس میتونی از رنگ‌های گرم و سرد استفاده کنی. اگه از مثلا میگم فرم هلالی استفاده کنی و رنگ آبی بزنی که پاستلی باشه، یه شخصیت ملایم داره تتوش. ولی اگه بیاین تتویی بزنی که مثلث باشه، توش قرمز جگری داشته باشه، یه شخصیت قدرتمند ساخته. یا اصلا از تتو بخوام بیایم بیرون، بریم در مورد مبحث ریش سیبیل، کاراکتر سازی ما نگاه کنیم. اگه این عکسی که داریم می‌بینین، از این سه تا عکس به نظر شما کدوم یکیشون میتونه صاحب یک کمپانی باشه که 1000 نفر، 2000 نفر یا 3000 نفر کارمند داشته باشه؟ مطمئناً عکس وسطیه. هر سه تا عکس ما ریش داشتن، فقط با یه پاسپارتو کردن تیز و هلالی تونستین کاراکتر پردازی کنین و همتون قریب به اتفاق مطمئناً گفتین که وسطیه میتونه صاحب کمپانی باشه، فارغ از لباسایی که پوشیده بودن با استایل ریشش کار دارین. این یه مبحث. و مبحث فراتر از این میخوام دوباره برگردیم روی تتو. شما حساب کنید که با یه تتوی درست آقای امیر تتلو، آقای امیر مقصودلو اولش که شروع کرد به خوانندگی تتویی نداشتش. خب یه خواننده بود، مثل همه یه فن پیجایی داشت که اون فناش دنبالش بودن. ولی وقتی که شروع کرد به تتو کردن، این جامعه هدفش بزرگتر شد و تاثیرگذارتر شد. و خیلی جالبه که شنیدم که اولین خواننده‌ای شد که با یک کنسرت تونست ارزی کشور رو بالا پایین کنه، بازار ارز ایران رو 2 روز چالش بکشه. تموم راه‌های خونه رو شب که بچینیم باز نرم، میدونی تا خود صبح پیش من، شب که بشینیم باز نرم. این قدرت اون شخصیت پردازی درسته، این قدرت اون پرسونال برندینگه. کاری ندارم درست یا غلط، تتو کار درستیه، کار غلطی، آیا امیر مقصودلو درست رفت یا غلط رفت، با ایناش کاری ندارم. قدرت شخصیت پردازی با تتو رو من کار دارم و درست استفاده کردن از رنگ ها و شیپ ها. امیدوارم که لپ مطلب بهتون رسیده باشه، این ویدیو رو دیده باشین. وقتتون نمیگم، بریم برای آموزش بعدی. من دلم
که باهاش بزنم